دوستای عزیزم سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. امروز اومدیم پارک کوهپایه شیراز، یکی از مسیرهای محبوب پیاده روی. با من همراه بشین. با هم قدم به قدم میریم تا بالای گهواره دیگ. اگر به اینجور ویدیوهای پیاده روی علاقه دارید ممنون میشم سابسکرایب کنید و نظراتتون رو به هم بگید. خیلی خوشحال میشم بدونم کجاهای شیراز رو دوست دارید ببینید. ببینید هرچی میریم بالاتر قشنگتر میشه. شهر رو ببینید. چقدر قشنگه. اینجا هم یه ذره راهمون باریک میشه. بالا
ببینید هنوز این پله ها رو باید بریم بالا. از این بالا واقعا دیدنیه. ممنون که تا اینجا با من همراه بودی. لایک و سابسکرایب لطفا یادتون نره.